سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرنک هستم. اینجا کانال فران دوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما شدین خیلی عمالی، کافی اون آیکون سابسکرایب مشکی رو بزنید تا جزو خانواده ما بشه. اگه علامت زنگوله رو بزنید، هر وقت من اینجا آموزش جدیدی میذارم شما میتونید خیلی راحت بهش دسترسی پیدا کنید. امروز آموزش ما یه تکنیک دوختیه که به چند روش مختلف میخوام بهتون آموزش بدم. اونم چی؟ پس‌دوزی پایین دامن یا شلوار. وقتی دامن یا شلوارتون رو میدوزین و تموم میشه، قسمت پایینش رو میخوایم پاکدوزی کنین. اون پاکدوزی رو بهش میگن پس‌دوزی. حالا فرض کنیم که شما از زانفیکس یا لایی نمیخواین استفاده کنین، میخواین یه ذره حرفه‌ای‌تر پاکدوزی کنید. به چند روش مختلف میشه این کار رو انجام داد. 2 تا روشش رو که با دست انجام میشه بهتون آموزش میدم و 2 روش هم که با چرخ انجام میشه رو باز بهتون آموزش میدم. قبل از اینکه بریم سراغ آموزش بگم که چون میدونم هر آموزشی میذارم بعد شما میایین کامنت میذاری استاد شومیز تنتون رو هم آموزشش رو بذارین. شومیز تنم و آموزشش رو گذاشتم توی کانال، اگر که ندیدی لینکش رو براتون میذارم تو کپشن، بریم ببینین. بریم با هم آموزش رو شروع کنیم. خب بچه‌ها فرض کنید که من این دامنه یا شلوار پایین دامن یا شلوارم رو دوختم و حالا میخوام برگردونم و پس‌دوزی کنم. حتما لبه کارتون رو پاکدوزی کنید. اگه سردوزم نداشتید با نوار اوری پاکدوزیش بکنید، بعدش پس‌دوزیش کنید، چون اگر که این کارو نکنیم به مرور ریش ریش میشه، مخصوصا اگه پایین شلوار باشه با هر بار پوشیدن ریش ریش میشه و اون ریشه ها بیرون میاد از کار. بین 3 تا 5 سانت کار رو برگردونی بر اساس اینکه دامنه یا شلواره کافیه. اول جاشو مشخص میکنم. ببینید سنجاق میزنم که فیکس بشه. میتونید اتو هم بزنید برای اینکه جای میزانی که میخوام برگرده حالا مثلا کارتون مشخص باشه که در حین پس‌دوزی کردن هی دیگه بالا پایین نشه. یعنی اصلا اینجا 2 سانت نباشه بعد نهایت انتهای کار 4 سانت باشه. درست شد؟ پس سنجاقم زدم. حالا میخوایم براش شروع کنیم به پس‌دوزی کردن. اولش رو یه تیکه با یه رنگ دیگه پس‌دوزی میکنم که نحوه دوخت رو ببینید. بعد یه تیکش رو با رنگ نخ هم رنگ پارچم پس‌دوزی میکنم که ببینید اصلا از اون ور کار دید نخواهد داشت. شروع میکنم پس‌دوزی کردن. برای پس‌دوزی کردن حتما بچه‌ها یه سوزن نوک‌تیز نازک استفاده بکنید. خب نختون رو تکلا برمی‌دارید. نختون تا جای امکان باید همرنگ پارچتون باشه که دید نداشته باشه. خب تکلا باید دوخت بزنید. دولات پس‌دوزی نمی‌کنم. پس‌دوزی رو به روش دست از سمت چپ شروع می‌کنم به سمت راست میرم. ابتدای کار رو حالا میتونید یه گره کوچیک بزنید، میتونید گره هم نزنید توی به کمک خود پارچه فیکسش کنید. ببینید از داخل پارچه از سمت تو میکشم میارم بیرون نخم رو. خب ببینیم پس‌دوزی من به این شکل خواهد بود، به شکل هفتی هشتی. انتهای این هفتی هشتی ها لبه پارچه، یعنی این قسمت پارچه اصلیم، یعنی جایی که با انتهای زاپاس دوختم در تماسه اونجا خواهد بود. به این ترتیب که ببینید یه تار از قسمت پارچه اصلی میگیرم و دوخت میزنم و از قسمت پارچه زاپاسم بیشترم میتونم بگیرم چون دید نداره دیگه. به همین ترتیب نگاه کنید یه تار میگیرم از قسمت پارچه اصلیم و از قسمت زاپاس دوختم بیشتر، یعنی سعی میکنم به کمک اون نگه دارم کارم رو. میبینید به همین صورت هفتی هشتی، چون پارچه ای رو که بچه ها پس‌دوزی میکنیم حالا یا دامنه یا شلواره معمولا جنسش یه ضخامتی داره دیگه. معمولا شلوارا که خیلی ضخیم‌تره، حالا بافت بیشتری داره، پس به راحتی شما یک تار رو میتونید ازش جدا بکنید و از اون ور کارتون دید نداشته باشه. قرار نیست حریر رو پس‌دوزی بکنید که میبینید به همین شیوه هفتی هشتی کار رو میدوزید و میرید جلو تا انتها. این اولین روش دوخت پس‌دوزی بوده. این فکر کنید من 15-16 سالم بود به این روش پس‌دوزی می‌کردم. موقع حتی زانفیکس و اینا هم که نبود پایین کار رو تمیز کنیم. به این روش پس‌دوزی می‌کردیم و چقدرم طولانی بود دوختش، زمان می‌برد، مخصوصا اگر دامن بود، دامنایی بود که پایینش خیلی زیاد بود، خب زمان می‌برد دوختش. حالا همین رو براتون با رنگ، ببینید این الان پشت کار منه، البته خب اونقدرم دید نداره، میبینید تازه با رنگ مخالفشه. با رنگ خودش هم دوخت بزنم که ببینید از روی کار با رنگ خودش اصلا دیگه دید نداره.
خب ببینیم بچه‌ها، الان با رخ هم رنگش هم دوخت زدم، نه از این سم نه از این سم دیگه دید نداره. فقط حواستون باشه موقعی که دارین پس‌دوزی میکنین نه خیلی بکشید کارو که کار جمع بشه، نه خیلی شل باشه. این نحوه اول، یعنی ساده ترین روش پس‌دوزی کردنه. روش دوم پس‌دوزی کردن، نخ و دلا برمی‌دارید. ببینید نخ باید دلا باشه. از داخل پارچه درش میارم و چه جوری حالا دوخت میزنم ببینید. میارم بالاتر که شما ببینید. اول یه تار از قسمت پارچه اصلی میگیرم، بعد از زیر از قسمت سردوز شدم میام و از بین دوتا نخ میام بیرون. ببینید به این حالت. یه بار دیگه نگاه کنید. اول یه تار از قسمت اصلی پارچم میگیرم، از داخل از قسمت سردوز شدم ردش میکنم از بین دوتا نخم برای همین گفتم نختون باید دلا باشه. از بین دوتا نخم میکشم کار رو میارم بیرون. به این حالت در میاد کار. یه حسنی که این نوع دوخت داره نسبت به دوخت قبلی، ببینید توی دوخت قبلی قسمتی که نخ آزاده بیشتره، برای همین اگر هر بار که بپوشین احتمال اینکه پاتون گیر کنه یا به جای گیر کنه نخ کشیده بشه هست. توی این روش دوم که روش اشکی هست، نخ استحکام بیشتری داره، یعنی کمتر تو معرض کشیدگی قرار میگیره. یه دونه دیگه میدوزم. ببینید لای نخ رو باز میکنید، یه دونه بچه‌ها تار از کار اصلیتون میگیرید مثل قبل که یه تار میگرفتید. بعد قبل از اینکه سوزن رو بیارید بیرون، از زیر از قسمت سردوزتون هم رد میکنید. بعد از لای دوتا نختون رد میکنید و میگیرید کار رو میکشید. به همین ترتیب این روش دوم رو میتونید ادامه بدید. مطمئن باشین که دیدی هم نخواهد داشت. اگه یه ذره الان کشیدگی میبینید اینا با اتو کاملا برطرف میشه. الان که تازه نخ من رنگ خیلی متضادیه اصلا دید نداره و ببینید خیلی راحت قسمت پس‌دوزش محکمه و به کار وصل شده. به همین روش میتونید ادامه بدید، ولی حتما با نخ هم رنگ پارچتون. بچه‌ها دو روش پس‌دوزی کردن به کمک دست رو بهتون آموزش دادم. اما خب مسلما اگر کاری رو میتونیم با کمک چرخ انجام بدیم، هم سرعت عملی بالاتری داریم تو انجام اون کار، هم کار خیلی تمیزتر انجام میشه. اگر از این چرخ‌های سینگل یا از این چرخ‌های خونگی دارین، بیاین تا بهتون بگم چجوری به کمک این چرخ‌ها پس‌دوزی رو انجام بدیم. خب بچه وقتی میخوایم با چرخ پس‌دوزی بکنیم، فکر کنیم الان این پایین کار منه میخوام پس‌دوزیش کنم. اول باید اون میزانی که میخوام برگردونم پس‌دوزی کنم و تا میزنم، بعد به فاصله 1 سانت از لبه کار، 1 سانت تا 1 سانت و نیم یه دوخت درشت میرم. در اصل همون کاری که سنجاق انجام میده برای من رو باید اینجا با دوخت درشت انجام بدیم. یه دوخت درشت برم، خب بچه این دوخت رو ببینی با یه نخ مخالفش هم رفتم که شما ببینید. یعنی چی؟ قبلش هم بچه اینجا سردوز کردم، یعنی به کمک این دوخت میخوام الان من پس‌دوزی بکنم. ببینیم لبه کار به اندازه 1 سانت تا 1 سانت و نیم دوخت میزنید. بعد این رو به این حالت بر میگردونید. ببینید قسمت اضافه دوخت رو به سمت بالا خوابوندم، یعنی زاپاس دوخت اون 1 سانت و نیم به سمت پایین. این دوخت پس‌دوزیه. اگر این دوخت رو دیدید توی دوختهاش، این دوخت پس‌دوزیه. این دوخت رو میزنید، اینو قشنگ میگیرم باز میکنم، به کمک اون دوخت پس‌دوزی میخوام دوخت بزنم. لبه کار ببینید نحوه دوخت اینجوریه، چند تا بخیه میزنه، یه دونه زیگزاگ، دوباره چند تا بخیه، یه زیگزاگ، دوباره چند تا بخیه. خب ببینید میذارم کار رو زیر. حالا یه ذره این ورتر میام که ببینید بس. ببینید چند تا بخیه میزنه، یه دونه زیگزاگ، چند تا بخیه، یه دونه زیگزاگ. در از همون کاری که ما انجام میدادیم، این بخیه ها میفته روی زاپاس دوخت، این زیگزاگ ها کار اصلی رو میگیره و وقتی که برمیگردونید این قسمت پشت کار این دوخت هست و این قسمت کار هیچ دوختی دیده نمیشه. این دوخت 1 سانت ما باید بعدن بشکافیم، مثل دوخت راهنمامون میمونه. به این روش ببینید تازه من با رنگ روشن زدم، رنگی که مخالف کارمه. بعدن اگر این دوخت 1 سانتی نما رو من بشکافم،
خب ببینیم بچه‌ها، من اون دوخت رو شکافتم تا ببینی کاملا. الان با یه نخه که اصلا مخالف رنگ پارچم هست دوخت زدم. ببینین کامل پارچم رو وصل کرده، پایین کار رو میبینین اصلا جدا نیست. اما از روی کار ببینین هیچ دوختی دیده نمیشه. به کمک پستوزی چرختون میتونید این کار رو انجام بدید. خب حالا اومدیم و شما اصلا از این چرخهای سینگر تو خونه نداشتیم، گفتیم که ما فقط یه چرخ راسته داریم یا یه چرخی داریم که بخیه ساده میزنه. به کمک اون چجوری پستوزی رو انجام بدید اون رو هم بهتون آموزش میگم. بریم پای راسته. فرض کنیم من اصلا چرخ راسته دارم، فقط میتونم صاف بدوزم، نمیتونم مثل چرخهای سینگر یا چرخهای خونگی اینجوری پستوزی کنم. خب باز ببینید برگردوندم، یکسان دوختم رو رفتم، حالا هم یا با چرخ یا با دست، برای اینکه بتونید کنترل بکنید و برمیگردونم کارم رو کامل. ببینید به این حالت از این جهت میذارم زیر دوخت، چند تا بخیه میزنم، یه دونه بخیه میام رو کار، یا چند تا بخیه میزنم، یه دونه بخیه میام رو کار. به این ترتیب بچه‌ها سعی میکنم که اون کاری که چرخ خودش میکرد با برنامه، من خودم به تنهایی انجام بدم. حتما هم دوختتون رو درشت بذارید. ببینید به این شیوه نگاه کنید، بخیه یه دونه، بخیه یه دونه، و از این ور کار هیچی دیگه معلوم نیست. الانم دوخت ثابتم رو میشکافم تا ببینید که چطور شد نتیجه کار. خب ببینید بچه‌ها، از اینجا که هیچ چیزی معلوم نیست، از این ور کار هم چون من هم رنگ دوختم معلوم نیست. اما نگاه کنید، میبینید کاملا دوخته شده به قسمت بالای کارم. میبینید با چند تا بخیه ساده، به این روش ساده میتونید به کمک چرخ ساده راستتون که حتی سینگر هم نیست کارتون رو وصل بکنید و پستوزی حرفه‌ای انجام بدین. امیدوارم که آموزش امروز رو دوست داشته باشین و با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدین، ما رو به دوستاتون معرفی کنین و دوستتون دارم تا آموزش بعد.